مهدی انت موانا. توجه به امام زمان و دعا برا فرج تو عزای سید الشهدا به قدری مهمه که اهل بیت عصمت و طهارت تو هر مطلبی یا سوالی که ازشون میپرسیدن بهش اشاره میکردن. اگه دقت کنیم مطلب خیلی خاص و دقیقه. اوج عزای سید الشهدا علیه السلام روز عاشوراست، درسته؟ تو تسلیت روز عاشورا خودمونیش، یعنی تو سلام علیک روز عاشورا هم اهل بیت تذکر به دعا برا فرج دادن. یعنی چی؟ از اهل بیت سوال کردن روز عاشورا چطور به هم تسلیت بگیم؟ امام باقر علیه السلام فرمودن اینجوری بگین: اعظم الله اجورنا بمصابنا بالحسین و جعلنا و ایاکم من الطالبین بصاره مع ولیه الامام المهدی من آل محمد. خیلی حرفا. تو برخورد دوتا مؤمن روز عاشورا حضرات دعا برا فرج گذاشتن، اسم حضرت را آوردن. بقیهش بماند که تو خاصترین زیارت که زیارت عاشورای اربابه، دو بار در اوج عبارات این زیارت طلب فرج مطرح میشه: ایرزقنی طلب سارک مع امام منصور. خلاصه حواسمون باشه تو این 2 ماه محرم و صفر لحظه به لحظه قلب هامون باید با امام زمانمون باشه. هر حرکتی، اقامه عزا، اطعام، قربونی، شرکت تو جلسات، از خونه میای بیرون به طرف جلسه عزای سید الشهدا حرکت میکنی، ثواب اون قدم هامون رو هم باید هدیه کنیم برای فرج مولا. سلام من به حسین و به کربلای حسین، سلام من به حسین و به کربلای حسین، سلام من به علمدار با وفای حسین، سلام من به علمدار با وفای حسین. بگم سلام من به بدنهای مانده در صحرا، سلام من به بدنهای مانده در صحرا، سلام من به ملاقات زینب.